حرام جدی مشکلی کو گاسته کو بخوریتی سیکو الان داغداری خوب برو استاد بجای کارت ارزان حداقل 70 میلیون خطا بگو خاصا تو لبرانا نه خاصا صادر برو همه کار هجیبه باک بابا ماما السلام عليكم خوبي ليس المو تخشاش لين وش بدي بش انا باتو چی میذارم ماشین تو بذار شلها من زوش بندر نکن خواهش بابا بیا بابا بیا بابا Nikoya brinte baba. Baba. Bileški. Ovo niste baba. Bileški. Neki mara, bileški. Bileško. Ovdje. Malo da se opet ja parko brat. Ne bakalım. Dayı. Dayı değil. Dayı. Kapağın içine soğuk. Mami. Bileško. Bunu ne yapıyorum? Anneni de أنا أجمي بطاقة وداخل بابا إذا مريض لازم ما أنا خمسة دي حاجة دروية ترى خمسة دي نخاف ما كده أجمي بطاقة وداخل مسيسة بوشي بنا مورد بلا ما أستطيع خلاص مثل مخامة السليم ملكة عم بي مخامة السليم لا من تشيلو من تشيلو حتى يكون مباشرة كذا ينوزك كي تخمدت هو قضايا ميكا بسم الله الرحمن الرحيم إمتى بوتي بسم الله الرحمن الرحيم لا بابا وزن كيف هو سيد منده نكاد ستة خطي جديد بابيا ستة صنع ظلم يخلق ما صديقي ها؟ لا مش طالع هاي خير لا اوكي لو لا لا قضايا حتى تسوي برمش ما يخلي بابيا خدا ما قربونش برا بابو شاید ما لازمان سی بخریم چون پاک اومد تو سی به نام سی دفعه حرام جدی ما لا آبا
یه چه بخیر بخر بابا بخر بخام تا نمیخوام تا نمیخوام بیا یه پسیده بخر یه پسیده بخر بیا باباش بیا اقلا دردش دو موزه پوزش نمرم بس مساس انا وما بشورو كده تقول ما بشورو تو؟ اینه چه؟ ماما لا دستمان نی؟ تتكل چه خوش دا اما همون میزنیم چون میزنیم میریم یه بالا میریم چون این چطور میزنیم بدیده یه تنلی تشنابی نه خواهی با تکر کلا خالی شد همین دردقه خالی شد دایده خوش دایده خوش کرده کاردی بهش اون چه تو شهر نزدیک دویت الان هم شهر دیتری بود بابا نه با خود بود میخوام برام سیستر کار بابا بخوام نرم و این نره سیچه؟ بابا این که جانجا نه تا برام کار کنش بیام برم بعد ده همون که باید نه خواهم برم پیام منتظر می با برم باش کار جر نه بابا ایسا خبره؟ برای هم مرم ها؟ مرم؟ سیچه؟ سیچه مرم نبود پیدا واسه تلفن تیدو اصول برام؟ ها؟ این بردم تیدو اصول برام سرکار؟ نه ابا این که جانجا نه بابا تمام برام کار کنم برام تی مدیکال مزور متصادر کنم این کار مانی دارم خب باید صحبت عمر ازش ماما دیر بخواد سنو تا تومره اوچنو خب برای چیز نی من کارتی باید میداریم برام پی کار آسون چی کنم این بسیارش رو میتادر سردشون دوشو خود یخ نزایی بسی از سردشونه خب تونه راست دوران کن این خمامه کار انجام میدی نیاز یه من نه پلاستیک که پیدا بچه سریو لاسی چیز پلاستیک چه سرش ها؟ سر وقت خوب سردی نه چند هوا سردی بود زنجی بزاویه چو تا بیا اینو تا جذبه بخیر اینو راست کنی حداقل پلاستیک بشه سری به سیاه سرمان نخرید تو زنجی چی تا راست خطو خیشا سفتاسا چه خطو اندانه اوسو بیان زنده و چی بیان پایست نیا بود زنجی نه مثل چه زنده
تو ستارسه چند همون کس شما دیوار شدین سقف زید و اینش زید بگی بیا تا جا چند این ماشی بردی میشتا رو این چهار اوسه چون زنگ زیرم نیتم یه چیده بیش بیا میگیرم ولی متاسفانه اتفاق شده است فعلا همون چیزی فلانی بودم خواستم بگم چی خواستم بگم چی؟ خواستم بگم من گوشی از گم چی؟ الان نموقع حرف بزنی نه در ایگو من در اوزو که بعد گفتم بیا موقعی داشت بی الان چه ای اتفاق واسه سیم اصلا همون جیگه سهال هیچی نارم یعنی همچنین نباید بلشتون یه سپا واسه چون گوش نیجوری چون گوشتی نیزرو ما شو میه آم 30 ساله یا منی صادر یخ زیرم کوش سرماشه قرار تو بندی میزنی با این ستا بچه و یه بچه 7 ماهی چطور می صادر خیلی نستن والا ایمان این نستن تا یه مایده همین راست یه میکنه ماده خاطر یه جز خواهش ما بستفیدش کنم دست چی خواهی؟ در پنجره در نیخوایی پندونه ندام بساز برق نیخوایی بخش این اجاشیه یه رو بخش و چی خیلی جمعش کنی کو گاسته کو پخوری کنی این خیلی نیتری نفت بیاری کو نفت خیلی چی کنی فعلا پایین نامونه بخشونه تا گازش میگویم چادر بی چادر 3 در 4 نتر از جمع توضیح که خیلیش میگی صادر هواچه دارین داره جمنا خود چی کار خود کنی سیش سی بیا بچه سبارم تو همون روستا و دورا من همون تو موی زندگی تکو اما من برای پی کار من انجام بدم ما خبینی درزی مستو بتونه باهات تخت خیس مکو بخنده باغ جای دنگ دایم مثل داشت دونه دایی خمینه بیسته در انتو من نخواستم یسو ای خیلی بگوی چی بیا گوش بیشه تا هر همون تو همون رو تو زندگی تکو سی خود هلا در ادامه تا ای با ای پیلوش توسی تاسه بسی بسوش بس چی؟ چی مدرس شده است مادر بسر ها؟ مخطی بینی الان شرایطون چطوری خب؟ خامو تو بعد یه پام برم اوره سر اونو بزنم نه اونو چی کنه کاهل اونو مثلا اونو استار رسته که کارجر نه با بجرم تیش ایشا ایرو واسه خب مثلا بخیره چند کار کنم خو تو ایره اورو آقا موت باید چون اتا و دورابی نیترسی همون دندقه بیفرستنی یعنی چی مثلا علام شهر رب نزدیکتره من نزدیکتری مثل ایشانم ایگو ایشا سر توی بود اگر تو واقعا ایمانه خیلی حالا بارونش شروع نبینه چهار بوده چه بارونزه اوزده نیتی میوسی او یا رز خب پاز بجا نمیوسی اگر تو واقعا ایمانی بس بامو تونه درست که زندگی نه من مونه حقیقتش من گوشه نگم من نیتونم مشهر زندگی کنم نیتونم من الان مجبوریه چون من کاری کنم چه یه ثانیه نیتونم راستم مثلا الان بزرگ مورد دست چیه؟ دونی حسشو نیستشو دست شا حسشو نیستشو چای کنی تیشو اوی کنی تیشو والا بعضی مواز بکش چیزی بزرگ نه اصلا دیگه دست شاب من زنگ نزنم اون شاب تو سیس ریزینی برداشتی بردی بزرگ چی خانه دست شاب شامت بریشی چی به چه شاب قبل اینکه بخواد بیاد تردار بیاره باید زنگ بزنی ما خواه شام خواست درست خودش خواستی سیس زنگ من نزدی آقا زینت این زیان نمیخوای اتفاقا من گو اما مشکلی ناره تابره اشیایی گو اینا اون ما دست باشید اینا فعلا همون چیزی نه موقعی بحث نیست ولی شاب هم اینا باید حضوری ببینیمش باید صحبت کنیم ما الان در 20 تا بوز داریم مورد سرویلون دری خریم خب درویده بارون زه همون توی چونه نخواه قیلی بچش سرشو همون تویدن او یارم چایل یارم اقلب چه خالی شده انا کسی نشدی اون میرم و گودنی و واجدیم برای تو خب اصول بریم گرم ایاله بریم اون خمه بریم میام شدی برف بارون نیه و برای بی الان ایو بو ایرم برف بارون مجدی برو اینو صبح ساعت 7 تیران مدرسه تو کور ساعت 5 سی من نیوردی مدرسه سن حرف نو من بیزن مولد گرم شو تیم به همین مادر شوره مادر بزرگ سی دلم میخواد الان بهتره چه زندگی آواره و بیهی من همیشه متصادر آواره. زندگی کنی
مثل چه؟ سعی کن الان داغداری نه با درست. حرف دهن تا بفهمی میخوان تنها راهنمایی تو کنن نونی راهنمایی کنی تا بونیس راهنمایی کنی بگه دل غافل من الان موقعی نیست که بخوای حرف بزن ما الان به فکرینام که بازاریم الان کلی بازار هرو مگه سیت رو بودیم ما داراییم بازاری مدت سیده دوری دارایی مدت سیده دوری دارایی چه بزی خوام اصلا نبود مدت سیده دوری سیمو بگو هیچ چیزی نمیشه او بود اقل بعضی علف میشه چه علف چه خالی چه دیمون تو صبح بارون بزنه اوبرا پروفیت سیسه اوبر من اسمون اما یا پشتش سیمالش نچردیه یه روز رنسی ماشی کنی نجرد خیلی اصلا نیش که ایماتی گمز میگم این بسیار سرمایه خیلی سردشونه آقا برجر برو اورو استاد بجای میری کارت انزان هر وقت تو تا راست شوش برجر مثلا هی بردارم مدرسه بردارم برم هی بردارم بیارم شو نه و دست من و دست مثلا مدرسه و دست معلمه و دست رئیس مدرسه و دست من رئیس نه و دست رئیس هونه مادر شوره بگو به دستم من سیتنا تو مثلا فیجی کنی سی من نیست اگر تی میبینی با من اشاره میومه ما خواهی گم ما هدف ما یه سیده بی چی بیام میره بلوچه لن خورد کنم ولی الان متاسفانه اشارت جرفت من نیترام هیچ کاری کنم ولی دارم وقت خوبی با صحبتی کنم میگم شو با چادر بیرم یخ زیر ما تو چیز ایتن سن من نازی نارنجی نازی بچه سرمایه خیلی بس یه ایام اینو گناه داره سعی کن بالا اورس و دورا به هرون مریض بینی مریض دی یعنی ایره خشته؟ چه؟ ایره خشته؟ خشم ایال میرن مدرسه میاد اینه میگه خانم میگه دیولا منه بره این امریکا هوشش خوبه ولی مثلا اوروچی مثلا بی توجهی چه کار درس نهاش ایران همینطوری اگه هوشی چه امریکا داره اصلا دانش آموزه رو نه همونش بی توجهی و درسی چه مثلا معلم کاناش مثلا خواه ایران همونطوری سوم میگه یه پایه چه مثلا باید کامل یادش بشه اگر سوم یاد نجرو ده بدون چه هی ضعیفی بود خب مثلا یه تقسیم بده تو و تقصیر تنش یعنی این بود تا مثلا بسیر انو برجردن این بایی تا تو نرازی انو برجردن بچه یعنی تی مادر شوهرت مادر بزرگ شو خموره مورد هوای زندگی مو هوای بازل مو ایز میسونه اوری او سین تب مشکل سیکو مشکلت بچیلی نه با قرآن مشکلت بچیلی ما مشکل مالی داریم هزینه من شهر خیلی سخته تا اینش مرا چه الان همون چی که برق مفتی اومد اود مفتی اومده دروده خواه پیل برق بی پیل گاز بی پیل نانا آونه بی حاضر هزار تا ما بدبختی سیکم یه سنجه من بجوش بردم اون رو خالی کردم منم مثلا با این کمش اپراتور من اپراتوری دارم خب همون چی خواهم خرجش کنم اینا خرج کنم بس یه من بهتره خمسشون رو اینا مدرسه تیر صبحانی تا ساخت ساز کنی ایرو قانون خشه داره ها ایره هم این اومه با هرچی. متزوج بسونم خب خود وش گفتم گرام بخواه خواه هلا ساخت ساز کنم فعلا من حیاتی خواهی تو راسم هر وقت شروع چون ساخت ساز یا متزوج چیسون دنیا الان مزوج چند خرجش خود چه کنی مجبوری حداقل 70 میلیون خواهد برای مزوجی بشه مجبوری من شما زر سنجم چه دیو سی خمونه بوی من درد سر به کاری زمین به یه طرف انجو بیا برای مزوجن اون زمین درست زمین چون درست با خدا وقتی توکل به خدا بهم ما ماشین و دست موره همون چی که بازار مور سر بیدونه اون میره الان هزار تا بدبختی داره سیت فیچی نکن هزار چیزی بشینی هی زر بس کنی با همون هر موقع نیست که بیای با هم زر بس کنی اینا ماما بری رو موقعش نیست که بیای با هم زر بس کنی موقعش اینه که الان در چنان خونه آدم مکنه باید زر بس شد همین چه اگوی مثلا نیخوایی رو بسید ما یه چیشه و دست دیم خب یه از دست دیم نیخیم دو ستای دستی دو سرما بخیم بیفتیم گوشه بیمارستان هم دوباره همون بلا بجرم و ما تیگون ولی تا بریم آقای رئیسش وزنی بریم من روستا هونمو زندگی ما غیر ما گم مدرونی خدا من روستا فقط سی تا بیا الان سه کن
هیچی من ای دنیا نی با قرآن هیچی من نیست خطا این حالا چه همه دونه چیز خب همه دونی بیا تا مثلا و خوبی و خشی و همه چی باید زندگی من کنیم نه هی باید زربست کنیم متزر بس نیکنم با ما گرم سه گرم استاد اولی بیرون هدف اویی بیچی بیا میره همون چی که بیروچه تن خوش کنم برای گازی الان شاید فقط از روی بیچ همون چی که ازاداری میو بوید ایسر سایش آه درست ازاداری آقا نباید آقا باید بتاوت زای کارت برای مونو کمچی اونو آن روز شنبه مردی میایه برای میاد کمچشون نه چه تواس ایرو بگو خواستم تو نبرانا نه خواستم صادر برانا چی هد صادر میگه یه حرفه ورده یه حرفه ورده دنیا هیچ ارزشی ناره چه موت بخوام یه دونه ناراحت کنی مخاطی تیگون تی اجدی از دوباره به میگویی تفریزنی یا تخی زرباس ما اصلا زرباس باید هی و خوبی باید صحبت من ایگان خوبه شما که ما صادر بیرون یخ زیرون خب تا من بخیر فکر این راست کنی ایره من روستا 10 رو بو 20 رو بو استا یا راست امرانه من برم روستا علم به چی سیکون امرانه نی خوایم یو سیکون یه نهایتش سیکون یه جز خواهش خواه یه روز طولی چشی یه سفری خواه یه روی در روز ده کارش سنه یه رو هرچی چه راست چه دی بیرون شلا دوری کار راستش کنی بیرونش بعد دوری ناری. در پنجرش دوری در پنجرش هم یه رو طولی چشه من از بخوام بزنم پر رو در طول نیچشه کامل خاطر بیا با کمه چی ما ایت واقعا راستی بود میخوای دیو در بره بیا با کمه چی ما کاله کن ایما سکن ایما 4 تا بسید خب ما هنده تا 6 تایی با مثلا فکر کنیم ایدر غافلی یا مثلا اتا خوابونه هم آشپزخونه بونه هم میمونه ایمونه با فکر کنیم که اهنو یه دشه بسازی با تو بسازی نه همیه چی نه جی تی فکر کنیم باید فکر کنی تو یه خطا برای مزاوسه بسونی مزاوی سیکو شا اصلا قسطی به شا اصلا مثلا بگه مثلا قسطی دولتی های ها این بگه روزه فرشته خانم نه، تو وقتی- دستت خالیه وقتی دستمش یه بری آشنایی بجری یا اینی بجری والا همه کاری بک میازن یوم نیدارم هی برام مثلا اینی بیا خب همیری بی خط برات برای این بچه ایشان آشنا وش گفت. داشتی اینه بسازی وش گفت اینگه فعلا نیخه ساز کنیم فقط این تونه هند درست کنیم موقع چه خواستیم مثلا توش ستونی درست کنیم اون موقع مزارشه سون اچه اومه والا 3 تا هم بیان با ماشی من تا هم میرو همون پیاز صاحب زمین اومد تشون خب گفتیم فعلا میخوام ساخت ساز کنیم حالا این راست شدی از خود ساخت ساز کن از باید ساز کن سنسش همه چی خواستی بسازیش آره مزارشه سون اگر با کمه چه یایی بون همه کار حجی بود با کمه جای؟ ها. ما خواهد تو همه گفتی از جمعه تیمی هیز نوشتی من نگفت من همه نگفت اونجا چون من دورابی آوردیش؟ نه مطمئنی؟ بخیم باید شدی هم این نیسته خوزی پایید زای چی داره؟ علت تو باش همه هم میگم من هم باید به حسابت الا خمره مدرسه اساس سر دست اینا بری کوری دامی کوری یعنی چه کوری لبشم راست میکنم سرشم راست کنم برم دست شوری خودم راست میکنم نگاه کن کوری نره پشیشه نبیس پشیشه جنتل
بهتره. Sen رنجش بهتره sen گرماش sen گرمایی بهتره براتر آورده یه چیزی بزنی سیاش پس خونه نیه خواه پیم بزن آسیش اپنا چه مزنی من گاز و همون چیز ظرفشویی دیره نیانیو دای لباسه دیت اون کنی دیوار از زیان چه گاز اینه بسینه و سینه و دیوار بیا این نشستی هیچک کجای کم لباسی تی کجای لیلا اما این موقتیه موقتی تیخی تا بهار تا اینش کنی نه الان بابا جونم بیا بکن بابا نه بقلمو بقلب بابا بقلب حتی اونزا من نمیشناس خیلی حالتش این حالا باید بگو دست در نکنی از زنی بیتن اینترس من جفترش کرام ولی گفتم مثلا اولی رمینی زمین مثلا چکن تو درست کنی یه محیاتی میه روی جفترش کنی چی جفتر رو مارش تو بو بیا بکن بو بقل مو بیا بقل بابا بیا با بیا. فقل بابا نیکا بابا بیا بقل بقل بابا بیشتر تام رمضان برو قربونش برم درده دوام نه تام رمضان برو نه پراتو اینجا بهتر یا تو روستا به نظر شما لا خاطر راحتی اینجا ولی اونجا طبیعت داره حالا هوا آزاده چه فکری کردیم با خودتون ولی بازم موفق باش من چه نمیمونم شما باید چه کنی شرفا نه ما گوشه رام بازار شناسایی سعی باز رام بازار گوری؟ جراش مشکلات خواهی بینی اینو چیزایی زنی بدوچه نیسته شد دیوز قولی سرما بایی یا داخل مثل بارون بیان کن بارون میگنه بارو خطی کوی خواه پلاسی بچه شون سرش بابا خیام پلاسی معنی اینشی سرش خب اینه بذار زیر قولی چه سرما نیاد آخه پلاسی بچهش بدون برسهش تا آدرا بروز خدا همیرین یا راستش همین نه همه ویتیگان چه جونسه من از گرفتی آن روی آسو رفتن دارم هیچ زاده نیاره هیچی خیلی ویتیگان بابا بعد نه میخوام دوست سنو سخون تینا ملکه باید بجه با سخون تینا قابلش کن سخون تینا ما هم باید دومت کرده شکلات خیلی سرسی صدور
Sevda bak. Ama tiliye tane ördü. Ya ne oldu? Hayır geçe tiliye. Bir hasta. Ha? Bir hasta. Ya ben şimdi kahve satışına koy. Değil. Da giro bir da. اینا ساعت راستی که نه میگم اشغالی نمیشه مثلا اینجا رو بوی میده وی پا نه همه کار مدیکال نه ولی سر پا خیلی پروفان نه چی بر مکانه زن Bravo, maaş mı kaçar? Nikamı kıracağım. Tekrar dur ben reymi. Ha. Ben arkadan inerim. Sıçsın ama. منش متسیلید با منش متسیلید مریضی بود بر رزومتون صادر کنید بابو اوشه As. Ambulans var. As. Вилешки, цикарі. Цикарі. Ha? Цикарі. Birbirine de karar verecek. Karan nöbret nika. Hadi durma. Maluşe. Dada. Bugün dada. Baba. Dada. Baba da baba. Baba mama. Bugün baba mama. Baba mama. Ya, kovas. Ya. Bu demek. Mama. Durumlama öyle suyu var. Bırak.